сураи Анфол. ғаниматҳо дар Мадина нозил шуд, 75 оят ва 10 руку аст. бисмиллаҳир роҳманир роҳим. ба номи Худои бахшояндаи меҳрубон. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. туро аз ғаниматҳо мепурсанд. яъне сураи Анфол дар ғазваи Бадр фуруд омадааст. дар оятҳои он ба воқеаҳои ин ғазва, аз он ҷумла ғаниматҳо ва тақсими онҳо ишорат шудааст. бигӯ, ғаниматҳо аз они Худо ва Расул аст. яъне ҳукми ғаниматҳо дар дасти Худову Расул аст ва касе дигарро дар он ихтиёр нест. пас аз Худо битарсед ва ончеро ки миёни шумо аст ба салоҳ оред ва агар муъмин ҳастед ба Худо ва Расули ӯ фармонбардорӣ кунед. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. ҷуз ин нест ки муъминон касонеанд ки чун Худо ёд карда шавад, дилҳояшон битарсад ва чун оятҳои Худо бар онҳо хонда шавад, он оятҳо имонашонро зиёда созанд ва бар Парвардигори хеш таваккул мекунанд. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. онон ки намозро барпо медоранд ва аз он чӣ ба онҳо рӯзӣ додаем харҷ мекунанд. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. онҳо барҳақ муъминонанд. барои онҳо назди Парвардигорашон мартабаҳо ва омӯрзишу рӯзии нек ҳаст. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. чунон ки Парвардигорат туро ба тадбири дуруст аз хонаат берун овард ва ҳамоно гурӯҳе аз муъминон нохушнуд буданд. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. бо ту дар сухани рост баъд аз он ки ошкор шуд муҷодала мекарданд, гӯё ба сӯи марг ронда мешаванд ва онҳо ба он менигаранд. وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ва вақтеро ёд кун
که خدا و شما وعده داد که همانا یکی از دو طایفه شما را باشد و دوست می داشتید که طایفه غیر جنگی شما را باشد. و خدا می خواست که دین حق را به فرمانهای خیش ثابت کند و بنیاد کافران را ببرد. لیحق الحق و یبطل الباطل ولو کره المجرمون. میخواست تا دین حق را ثابت کند و دین باطل را برطرف کند اگرچه گناهکاران ناخوشنود باشند. اذ تستغیثون ربکم فاستجاب لكم انی ممدکم بألف من الملائکة مردفین. آنگاه که از پروردگار خیش فریادرسی می‌خواستید، پس دعای شما را قبول کرد که من با 1000 کس از فرشتگان پی هم آینده مددگار شما هستم. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. و خدا این مدد را نخواست مگر برای مژده و تا دلهای شما به آن آرام گیرد و پیروزی نیست مگر از نزد خدا، به درستی که خدا غالب با حکمت است. اذ یغشیکم النعاس امنة منه وینزل علیکم من السماء ماء وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. آنگاه که به جهت ایمنی از نزد خود شما را با پینک پوشانید و بر شما از آسمان آب باران فرود آورد تا شما را به آن پاک کند و از شما آلودگی شیطان را ببرد و تا دلهایتان را استوار دارد و قدمهایتان را به آن ثابت کند. اذ یوحی ربک الی الملائکة انی معکم فثبتوا الذین آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. آنگاه که پروردگار تو به سوی فرشتگان وحی فرستاد که من با شمایم، پس مؤمنان را استوار سازد. من در دل کافران ترس خواهم افکند. پس بالای گردنها را بزنید و از آنها سر انگشتان دست و پای را بزنید. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شدید العقاب. این به سبب آن است که آنها با خدا و رسول او اختلاف کردند و هر کی با خدا و رسول او اختلاف کند پس خدا سخت عقوبت است. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
این را بچشید و بدانید که عذاب آتش برای کافران است. يا ايها الذين امنوا اذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الادبار. ای مؤمنان، چون با کافرانی انبوه کرده به هم آید، پس به سوی آنها پشت را مگردانید. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. و آن روز هر کی به سوی آنها پس خود را بگرداند مگر رجوع کنان برای جنگ یا پناه جایان به سوی گروه، پس به درستی که خشم خدای را باز آورد و جای او جهنم است و بد جای است. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سمیع علیم. پس شما آنها را نکشتید ولیکن خدا آنها را کشت و وقتی که افکندی یعنی مشت خاک را تو نه افکندی ولیکن خدا افکند تا از نزد خویش به مؤمنان نیکو عطا کند، به درستی که خدا شنوای دانا است. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. حال این بود و بدانید که خدا سست کننده حیله کافران است. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. اگر طلبگار فتح باشد، خطاب به کافران است، پس فتح به شما آمد و اگر باز ایستید آن برای شما بهتر است و اگر باز گردید یعنی به نافرمانی ما هم باز کردیم یعنی به جزا دادن و گروه شما اگرچه بسیار باشد هم از شما هیچ چیز را دفع نکند و بدانید که خدا با مؤمنان است. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ای مؤمنان، در آن حال که شما میشنوید به خدا و رسول او فرمان برداری کنید و از وی روی مگردانید. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. و مانند کسانی میشوید که گفتند شنیدیم و آنها نمیشنوند، یعنی مانند اهل کتاب که تورات خواندند و به زبان اعتراف نمودند و در آن عمل نکردند. إن شر الدواب عند الله الصم البكم
يخم الذين لا يعقلون. ба дурустӣ ки бадтарини ҷунбандагон назди худо карон гунгон ҳастанд ки ба ақл дар намеёбанд. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. агар худо дар онҳо некӯие меёфт, албатта онҳоро мешунавонид, ва агар онҳоро мешунавонид, боз ҳам рӯйгардон шуда бармегаштанд. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. ای مؤمنان، چون خدا و رسول شما را برای آن چیز که شما را زنده دل می سازد بخوانند، آن خواندن را قبول کنید و بدانید که خدا در میان مرد و دل او حایل می شود، یعنی عظمت او را به اثر می کند، و بدانید که به سوی او برانگیخته خواهید شد. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. و از آن فتنه بپرهیزید که خاصه و تنها با کسانی از شما که ستم کردند نمی رسد، یعنی ممکن است که شومی این به هم رسد، و بدانید که همانا خدا سخت عقوبت است. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. یاد کنید، یعنی ای مهاجران نعمت خدا را به یاد آورید، آن وقت را که شما در زمین، یعنی در مکه، اندک و در شمار ناتوانان بودید، از آن می ترسیدید که مردم شما را بربایند، پس به شما جای داد، یعنی در مدینه، و به نصرت خود به شما قوت داد و به شما از چیزهای پاکیزه روزی داد تا باشد که سپاسگزاری کنید. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. ای مؤمنان، به خدا و رسول خیانت مکنید و در امانت‌های یکدیگر خیانت مکنید، و حال آن که شما می‌دانید. واعلموا انما اموالكم واولادكم فتنة وان الله عنده اجر عظیم. و بدانید که مالهای شما و فرزندان شما آزمایش است و آن که نزد خدا مزد بزرگ است.
يا ايها الذين امنوا ان تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. ای مؤمنان، اگر از خدا بترسید برای شما جدا کننده را پیدا کند، یعنی میان شما و مخالفان شما، میان حق و باطل، و از شما گناهان شما را درگذرد و شما را بیامرزد و خدا صاحب فضل بزرگ است. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. و آنگاه را یاد کن که کافران در حق تو بدسیگالی میکردند تا تو را در بند کنند یا بکشند یا از وطن بیرون کنند و آنها بدسیگالی میکردند و خدا بدسیگالی میکرد و خدا بهترین بدسیگالی کنندگان است. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. و چون آیت‌های ما بر آنها خوانده شود گویند شنیدیم، اگر خواهیم مانند آن بگوییم، این بجز افسانه پیشینیان چیزی نیست. وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِن كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِندِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. و آنگاه که گفتند بار خدایا، اگر این قرآن راست و از نزد تو است، پس بر ما از آسمان سنگ را بباران یا بر ما عذاب دردناک را بیار. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. و چنان نیست که تا تو در میان آنها باشی خدا آنها را عذاب کند و مادام که آنها طلب آمرزش میکنند خدا هرگز عذاب کننده آنها نیست. یعنی سنت خدا چنان است که تا پیغمبر در میان قوم باشد عذاب عام نمی کند و همچنین تا آن که آنها از خدا مغفرت طلب کنند عذاب نمی آید. وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبَهُمُ اللَّهُ وَهُمْ يَصُدُّونَ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَمَا كَانُوا أَوْلِيَاءَهُ إِنْ أَوْلِيَاؤُهُ إِلَّا الْمُتَّقُونَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. و آنها را چیست که خدا عذاب نکندشان؟ حال آن که آنها مردم را از مسجد الحرام باز می دارند و سزاوار آنجا نیستند. سزاوار آنجا بجز پرهیزگاران کسی نیست، ولیکن بیشترین آنها نمی دانند. وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِندَ
عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. و نماز آنها نزدیک کعبه بجز سفیر کشیدن یعنی هوشتک و کفکوبی کردن چیز نیست. پس به سبب کافر شدن خود عذاب را بچشد. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. به درستی که کافران اموال خود را خرج می کنند تا مردم را از راه خدا باز دارند. پس زود باشد که آن را خرج کنند. سپس آن خرج کردن برای آنها پشیمانی باشد. سپس مغلوب شوند و کافران به سوی دوزخ حشر شوند. لیمیز الله الخبیث من الطیب و یجعل الخبیث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. تا خدا ناپاک را از پاک جدا سازد و ناپاکان را بر یکدیگر بنهد و آن همه را یک جا گرد آورد. پس آنها را در دوزخ جای کند. آنها خود زیانکارانند. قل للذین كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. با کافران بگو که اگر باز ایستند با آنها آنچه گذشت آمرزیده شود و اگر بازگردند پس به درستی که روش پیشینیان گذشته است، یعنی این روش در حق آنها نیز تطبیق می شود. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. و با آنها کارزار کنید تا آنکه هیچ فتنه نباشد، یعنی غلبه کفر، و دین همه برای خدا باشد. پس اگر باز ایستند یعنی از شرک و مسلمان شوند، همانا خدا به آنچه میکنند بینا است. وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ نِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ. و اگر روی بگردانند از اسلام، پس بدانید که خدا مددگار شما است. وی نیک مددگار و نیک یاری دهنده است. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم
الله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. و اگر به خدا و به آنچه بر بنده خیش روز جدا شدن حق از باطل، روزی که دو گروه به هم آمدند فرو فرستیم، ایمان آورده اید، یعنی به آن که روزی بدر نصرت نازل فرمود ایمان آورند، بدانید که هر آنچه از غنیمت یافتید پس پنجه که آن از آن خدا و رسول و خویشاوندان، یعنی خویشاوندان پیغمبر صلی الله علیه و سلم که بنی هاشم و بنی مطلب هستند، و یتیمان و درویشان و مسافران است، یعنی 4 حصه دیگر را به آنهای باید داد که این غنیمت را به دست آوردند و خدا بر همه چیز توانا است. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. یاد دارید که شما به کناره وادی نزدیکتر به مدینه بودید و آنها به کناره وادی دورتر از مدینه و کاروان پایین تر از شما، یعنی به جانب دریا. و اگر وعده جنگ را با یکدیگر مقرر می کردید، البته بر آن وعده اختلاف می نمودید تا خدا کاری را که شدنی بود به انجام رساند و تا کسی هلاک شدنی است با حجت روشن هلاک شود و کسی که زنده ماندنی است با حجت روشن زنده ماند و به درستی که خدا شنوای دانا است. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. آنگاه که خدا در خوابت مقدار آنها را به تو اندک نمایان کرد و اگر آنها را بسیار می نمایانید البته بزدلی می کردید و با یکدیگر در کار جنگ نزاع می نمودید، ولیکن خدا سلامت داشت، یعنی از بزدلی، به درستی که وی به آنچه در سینه هاست دانا است. وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. و آنگاه که چون روبرو شدید آنها را در چشم شما اندک بینمایانید و شما را در چشم آنان کم نمودار کرد تا خدا کاری را که شدنی بود به انجام رساند و کارها به سوی خدا بازگردانیده می شوند. یا ایها الذین آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ای مؤمنان، چون با گروه روبرو شوید پس ثابت باشید
و خدا را بسیار یاد کنید بود که شما رستگار شوید. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. و به خدا و رسول او فرمانبرداری کنید و با یکدیگر نظامه کنید که در این صورت بزدل شوید و دولت و قوت شما برود و شکیبایی ورزید. به درستی که خدا با شکیبایان است. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. و مانند کسانی مباشد که از روی سرکشی و خودنمایی به مردم از خانه های خود بیرون آمدند و مردم را از راه خدا باز می دارند و خدا به آنچه می کنند فراگیرنده است. وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ نَكَصَ عَلَى عَقِبَيْهِ وَقَالَ إِنِّي بَرِيءٌ منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شدید العقاب. آنگاه که شیطان برای این کافران کردارهایشان را بیاراست و گفت امروز هیچ کس از مردم بر شما غالب نیست و همانا من شما را مددگارم. پس چون هر دو گروه روبرو شدند شیطان بر پاشنه‌های خود بازگشت و گفت هر آینه من از شما بیزارم، به درستی من آنچه را میبینم که شما نمیبینید، همانا من از خدا میترسم و خدا سخت عقوبت کننده است. اذ یقول المنافقون والذین فی قلوبهم مرض غر هؤلاء دینهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. آنگاه که منافقان و آنان که در دلهایشان بیماری است می گفتند اینها را دینشان فریفته کرده است، یعنی مسلمانان را، و هر کی بر خدا توکل کند پس به درستی که خدا غالب درستکار است. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. و اگر می دیدی به شگفت می آمدی که چون فرشتگان ارواح کافران را قبض می کنند بر رویشان و بر پشتشان میزنند و میگویند عذاب سوزان را بچشید. ذلك بما قدمت ایدیکم وان الله لیس بظلام للعبید. این به سبب آن کردار است که دست شما پیش فرستاده است و به سبب آن است که خدا بر بندگان ظلم کننده نیست.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. монанди одати қавми фиръавн ва касоне ки пеш аз онҳо буданд ба оятҳои худо кофир шуданд. пас худо онҳоро ба гуноҳонашон гирифтор кард. ба дурустӣ ки худо тавонои сахт уқубат аст. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. ин ба сабаби он аст ки худо ҳаргиз тағйирдиҳандаи ҳеҷ неъмате нест ки онро ба қавме инъом карда бошад то он ки онҳо ҳолеро ки дар худашон аст тағйир диҳанд, яъне шукрро ба куфрони неъмат ва тоатро ба масият. ва ба сабаби он аст ки худо шунавои доно аст. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. монанди одати қавми фиръавн ва касоне ки пеш аз онҳо буданд оятҳои парвардигори хешро дурӯғ шумориданд. пас мо онҳоро ба сабаби гуноҳонашон ҳалок кардем ва қавми фиръавнро ғарқ сохтем ва ҳама ситамгар буданд. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. ба дурустӣ бадтарини ҷунбандагон назди худо ононанд ки кофир шуданд, пас имон намеоранд. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. کسانی که تو با آنان پیمان بسته‌ای سپس هر بار پیمان خود را میشکنند و آنها پرهیز نمی کنند. یعنی بیان حال قبیله های یهودیان است که آن حضرت صلی الله علیه و سلم با آنها صلح کرده بودند و آنها گاه گاه غدر می نمودند. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. پس اگر آنها را در جنگ بیابی به سببی با آنها جنگ کردن کسانی را پراکنده ساز که از پس پشت آنها باشند بود که پند پذیر شوند. وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِنْ قَوْمٍ خِيَانَةً فَانبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَى سَوَاءٍ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْخَائِنِينَ. و اگر از گروه خیانت را ترس داری پس به نوعی که همه برابر شوند پیمانشان را به سوی آنها باز گردان، یعنی ملامت شکستن پیمان بر شما لازم نآید، به درستی که خدا خیانت کنندگان را دوست نمی دارد. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا
انهم لا يعجزون. و باید که کافران نپندارند که آنها پیش دستی کردند و درستی که آنها خدا را عاجز نتوانند ساخت. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. و آنچه می توانید از نیرو و از آماده داشتن اسبان برای آنها مهیا سازید تا با آن دشمن خدا و دشمن خودتان و نیز بجز آنها قوم دیگر را که شما آنها را نمیدانید خدا آنها را میداند بترسانید، یعنی منافقان را، و آنچه از هرچی باشد در راه خدا خرج میکنید و شما تمام داده شود، یعنی ثواب آن، و شما ستم کرده نشوید. وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. و اگر به صلح میل کنند تو هم به سوی آن میل کن و بر خدا توکل کن و درستی که وی شنوای دانا است. وَإِن يُرِيدُوا أَن يَخْدَعُوكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ. و اگر خواهند که تو را فریب دهند پس تو را خدا کفایت کننده است. او همان است که با یاری دادن خود و با مؤمنان به تو قوت داد. وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ إِنَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. و همان است که میان دلهایشان الفت داد. اگر تو همه آنچه را که در زمین است یک جا خرج میکردی میان دلهایشان الفت نمیدادی، ولیکن خدا در میان آنها الفت افکند و درستی که وی غالبی با حکمت است. یا ایها النبی حسبک الله و من اتبعك من المؤمنین. ای پیغمبر، تو را خدا و آنهای از مؤمنان که پیروی تو کردند بسنده هستند. یا ایها النبی حرض المؤمنین علی القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. ای پیغمبر، مؤمنان را بر جنگ ترغیب کن. اگر از شما 20 کس شکیبا باشند بر 200 کس غالب شوند، و اگر از شما 100 کس باشند بر 1000 کس از کافران غالب شوند
به سبب آن که آنها گروهی هستند که نمیفهمند. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرین. اکنون خدا از شما سبک ساخت و دانست که در میان شما سستی هست. پس اگر از شما 100 کس شکیبا باشند بر 200 کس غالب آیند و اگر از شما 1000 کس باشند به فرمان خدا بر 2000 کس غالب آیند و خدا با صابران است. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. پیغمبر را سزاوار نیست که به دست وی اسیران باشند تا آن که در زمین کشتاری بسیار به وجود آرد. شما مال دنیا را می خواهید و خدا خیر آخرت را می خواهد و خدا غالب با حکمت است. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. اگر حکم خدا پیش گرفته نمی بود و شما در آنچه گرفتید عذاب بزرگ می رسید. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحیم. پس از آنچه بخورید که حلال پاکیزه غنیمت گرفته اید و از خدا بترسید، به درستی که خدا آمرزنده مهربان است. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحیم. ای پیغمبر، به آنان از اسیران که در دست شما هستند بگو اگر خدا در دل شما نیکی داند البته به شما بهتر از آنچه بدهد که از شما گرفته شد و شما را بیامرزد و خدا آمرزنده مهربان است. وَإِن يُرِيدُوا خِيَانَتَكَ فَقَدْ خَانُوا اللَّهَ مِن قَبْلُ فَأَمْكَنَ مِنْهُمْ والله علیم حکیم. اگر با تو خیانت کردند خواهند پس همانا پیش از این با خدا خیانت کرده بودند، پس خدا تو را بر آنها قدرت داد و خدا دانایی با حکمت است. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا
والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. به درستی آنان که ایمان آوردند و هجرت کردند و با مال و جان خود در راه خدا جهاد نمودند، یعنی مهاجران، و آنان که جای دادند و نصرت کردند، یعنی انصاریان، آنها کارسازی یکدیگرند. و از آنان که ایمان آوردند و هجرت نکردند برای شما از کارسازی هیچ چیز نیستند تا آن که هجرت کنند. و اگر از شما در کار دین مدد طلب کنند پس بر شماست که آنها را یاری کنید، ولی نه بر ضد قومی که میان شما و میان آنها پیمان باشد و خدا به آنچه میکنید بینا است. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. و آنان که کافر شدند کارسازی یکدیگرند. اگر این کار را، یعنی کارسازی را با یکدیگر و خطاب به مسلمانان نکنید، در زمین فتنه و فسادی بزرگ باشد. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق کریم. و آنان که ایمان آوردند و هجرت کردند و در راه خدا جهاد نمودند و آنان که جای دادند و نصرت کردند، همانا به حقیقت مؤمنانند. برای آنها آمرزش و روزی نیک است. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. و آنان که پس از این ایمان آوردند و هجرت نمودند و همراه شما جهاد کردند نیز از شمایند و در حکم خدا بعض خویشاوندان به یکدیگر نزدیکترند، به درستی که خدا به همه چیز دانا است.